با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی دیگه از سری انرژی های فال کراش. موضوع این لحظه انرژی ما، کراش شما چه حسی داره، به چی فکر میکنه و آخر عاقبت این رابطه چه خواهد شد. آخر عاقبت و در نهایت رابطه شکل میگیره یا نه. با نمایاد خداوند و یاری کائنات انرژی رو آغاز میکنیم. بله، امید که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. میگه خیلی اعتماد به نفس داره کراش شما. بله، این فرد به چی فکر میکنه؟ اعتماد به نفس داره، بنابراین به اینکه این رابطه شکل بگیره فکر میکنه، احساس میکنه این رابطه شکل میگیره، چیزی که حس این فرد هستش. و شادی کردن، بله، توی فکر این فرد، تو افکارش، احساسش این هستش که نگاهش، فکرش این هستش که این رابطه شکل میگیره و خیلی لحظات شادی رو میتونه با شما داشته باشه، با شما به تفاهم رسیدن و اینکه حالا یه حرکت هایی که باید انجام بده که منطقش هم قبول نمیکنه اینجا، انگار که باید یک عقیده یه چیزهایی بگذره و با شما به توافق برسه و توی ذهنش، توی فکرهاش این مسئله هستش که یک سری خاطرات گذشته، مشکلاتی که مربوط به گذشته هستن رو با این کار میتونه فراموش کنه و امروز و فردا کردنی که داره به خاطر یه چیزی هست که توی پشت فکرشه اینجا میگه و میتونه مربوط به گذشته باشه یا یه مسئله‌ای که از گذشته تا حالا ادامه داره و نگران اون مسئله هم هست، میخواد اون مسئله حل بشه. بله، و مسئله‌ای که هستش پلیتیک، سیاست ها. بله، پلیتیکا، سیاست هایی که میخواد پیاده کنه. امروز و فردا کردنش به خاطر این هستش که یه فکرایی تو سرش هستش، میخواد یک شرایطی به وجود بیاد، یک کارایی داره انجام میده که برای اونها داره وقت میخره در واقع. بله، به بودن، به صورت گرفتن این مسئله فکر میکنه. استرس ها و نگرانی های خاص خودش رو هم داره ها. این به اون استرس ها و نگرانی ها هم فکر میکنه، به اتفاق هایی که ممکنه رخ بده، اتفاق های خوب و بد فکر میکنه. بنابراین جنبه های مختلف قضیه رو توی ذهنش، حالا چی میگذره، به چی فکر میکنه، به این مسائلی که حالا تحت فشار بودن، از طرف دیگه باید یه کارایی رو کامل کنه، یه چیزایی رو باید مشخص کنه و به این عشق هم فکر میکنه، به اینکه باید این عشق رو کامل کنه، نمیتونه بذاره و همینطوری بگذره. حالا به قول معروف، حالا میگم بذاره و بگذره به معنای اینکه حافظ شیرازی میگفت نه پای است این که بگذارم و بگذریزم. بله، پای فرار نداره، مجبور هست یه سازشی رو با شما داشته باشه به هر شکل و این پازل رو کامل کنه، این عشق رو آغازش کنه. بله، میخواد عشق رو شروع کنه و اینکه نمیخواد اجازه بده گذشتهش حالش رو هم هیچ کنه. بله، نمیخواد اجازه بده که این گذشتهش حالش رو هم هیچ و پوچ کنه، نمیخواد این اجازه رو بده. تأثیر گذشته روی حال و آیندهش نمیخواد پررنگ باشه. بله، مسئله دیگری که هستش گذشته و اون زندگی گذشتهش یک اتفاقهایی داره که ذهنش رو خیلی درگیر کرده باشه و بله، نمیخواد برگرده به اون گذشته که همش باش بازی شده، سیاست به خرج داده شده، حالا توی
رابطه‌ای که داشته با فردی اون مسائل اونجوری که دلش میخواسته پیش نرفته. انگار که هر چی توی رابطه گذشتش داده، اون خوبی هایی که کرده، محبت هایی که کرده، دو پهلو میشه، هیچ بدبختم من. هر خوبی که کرده اون جواب نهایی رو دریافت نکرده. اون خوبیایی که کرده، میگم با هر دست بدی با همون دست میگیره، اونجوری نبوده. هر چقدر عشق داده، محبت کرده، توجه کرده، برعکسش رو به دست آورده. همش در حال تلاش و جنگیدن برای به دست آوردن بوده و اینکه توی اون شرایطی که میخواسته قرار بگیره قرار نگرفته. اینکه همش به دنبال خواسته هاش دویده و اینکه یک تفاهمی که میخواسته برقرار کنه اون تفاهم برقرار نشده. فکرش درگیر این مسائل هستش. سنگای چاکراها هستش. به نیت شما عزیزان نگاه کنید به این سنگای چاکرا، خیلی خوب هستش. پاکسازی میکنید چاکراتون رو تماشا کردن این سنگ ها. به نیت شما حتی من لمس هم میکنم. بله، اون که هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم آشکار میشه و چاکراتون پاکسازی بشه اگر نیاز به پاکسازی داره. مسئله دیگری که داره میگه تفاهم و توافق هستش و اون توی قلبش یه قسمت معصومیت، مهربانی وجود داره که همش محبت کرده، ولی خب آدما بهش خساست کردن، ببین پشت کردن بهش، داشته هاشون مالی احساسی ازش دریغ کردن و میگه صدای درونم رو میخوام گوش کنم. حالا میخواد رو اون ترسا و نگرانی هاش یک به قول معروف یک مرهمی بذاره و اون ترسا و نگرانی ها رو یه تغییراتی درشون به وجود بیاره و شرایط رو بهتر کنه. نمیخواد اون شرایط رو به همون شکل، دیدگاهش رو به همون شکل نگه داره. امیدوارتر به مسائل و موضوع ها نگاه کنه و در اینجا هم همونطور که ملاحظه میفرمایید اون تموم شده، خسته شده، جونش به لبش رسیده که میگم اون حالت رو بهش دست داده و داره صبوری میکنه. میگه اینقدر صبوری کردم بسه دیگه. توی ذهنش اون چی که بهش فکر میکنه یک رابطه عاشقانه خوب میخواد با شما داشته باشه. در مرکز انرژی خانی داره بهش اشاره میکنه، به خاطر اینکه ترمیم کنه خودش رو هم از طرفی، نه اینکه قبول کنه که آره دیگه من یه بازنده ام و همه چی هم تموم شده. نمیخواد اینو قبول کنه، میخواد از نظر احساسی یه تغییرات بزرگی به وجود بیاره و یه چیزهایی رو خودش دست به کار بشه بسازه برای زندگی خودش. از نظر ذهنی ترمیم کردن این ذهن در هم و بر هم شده، یارتاجیک به معنای یه چیزی رو ساختن، دست به کار بشه خودش یه زندگی خوب برای خودش درست کنه، از نظر فکری و ذهنی خودش رو تلاش کنه خودش رو نجات بده و شکوفایی فکری رو در این فرد داره نشون میده. میگه که کائنات اون گذشته‌ای که داشته ترمیمش کرده، یه چیزایی رو بهش یاد داده، به تجاربش اضافه شده و این تجاربی که به دست آورده باعث این میشه که بتونه یک رابطه خوب داشته باشه و این رو انعکاس بده حالا مثلا به سمت شما هم همون حس خوب رو بتونی دریافت کنی ازش. شکوفایی ذهنی رو بهش اشاره میکنه. از نظر احساسی حسی چه حالی داره رو پرسیدیم، جوابش رو پیدا کنیم اینجا و بریم به اینکه
نهایتا چه خواهد شد رو جوابش رو از این دک دریافت میکنیم. از نظر احساسی که شما چه حسی داره همین الان یهویی؟ میگه داره صبر میکنه، در واقع انتظار میکشه و به این فکر میکنه آیا انتظاراتش توی این رابطه، حسش اینه، آیا انتظارات توی این رابطه برطرف میشه؟ اون انتظاراتی که دارم بهشون میرسم؟ آیا اونجوری که میخوام میشه همه چی؟ آیا اون چیزایی که من نیاز دارم، خواسته هایی که دارم توی این رابطه به اون خواسته هام دست پیدا میکنم؟ اون خواسته هام رو میتونم داشته باشم؟ به خواسته هام میرسم یا نه؟ دعا کردن، روز و نیاز کردن و حتی نظر کردن. بله، حسش چیه؟ یعنی به خدا التماس میکنه، خیلی دوست داره که این مسئله احساسی پیش بیاد. بله، حسش چیه؟ از اون حسی که حالا یه شکستی اگر داشته، اگر خیانتی بهش شده، از اون حال خیلی بدش میاد، بیزاره، دوست نداره دیگه همچین حسی رو داشته باشه، تجربه کنه. بله، و کشش‌های احساسی شدید رو داره نشون میده. آتشین. چه حسی داره؟ کشش‌های احساسی شدید و آتشین داره. احساس میکنه که نکنه یک موقعی یک کاری بکنم، یه حرکتی بکنم، حماقتی محسوب بشه، بعد پشیمون بشم. حس دیگرش داره بهش میگه که زخمایی که مربوط به گذشته هست، اونا باعث شده که اون حس مضرب هم حماقت رو حس کنه و نمیخواد دوباره تکرار بشه، این دفعه دیگه این اتفاق نیفته. احساس بکنه که نکنه این شبیه به یک میوه ممنوعه باشه این رابطه، حسش حالا یا برام درد و رنج به وجود بیاره. از نظر حسی بخوایم بگیم، از نظر روحی یا جسمی دچار رنج بشه، ناراحتی براش به وجود بیاد، مریض بشه، خدای نکرده. به این مسائل فکر میکنه چون تجربه گذشته یه چیزایی رو تجربه کرده که نمیخواد تکرار بشه. و به این که خب خودش و در خودش و شما پتانسیل یک رابطه عاشقانه خوب رو حس میکنه و خب حس کنجکاوی هم خب تحریک شده. حس کنجکاویش کنجکاوه، بله کنجکاوه. معصومیت، به یک معصومیت فکر میکنه، به یه عشقی که خیلی تمیز و پاکه و میتونه این عشق تمیز و پاک به وجود بیاد. اینکه حالا این عشق تمیز و پاک یه موقع وارد یه بازی نشه و ققنوس رو داره بهش اشاره میکنه، یک شروع خوب رو، یک عشق خوب رو که حالا یه تجربه جدید بسیار خوب و دوست داره که تصادفی به وجود بیاد. حسش میگه بهش که اگر یه دفعه‌ای بشه، آنی بشه، بهتره. و دقیقا همون فکر رو هم شما میکنی. اینجا داره میگه که دوتا آدم باهوشی که به هم خوردن، در مورد شما اونم اینطور فکر میکنه، میگه اون منتظر منم منتظر اونم که یکیمون پیشنهاد بده. آمین که کائنات هر آنچه که پنهانه آشکار کنه. بله، میگه خواست خدا هستش که ما همدیگر رو دیدیم. ببخشید عزیز دلم. بله، میگه خواست خدا هستش که ما همدیگر دیدیم. این تو برنامه سرنوشت من و او بوده و هست. در مورد شما اینطور فکر میکنه. فکر میکنه که یه موقعی، حالا یا واقعا شما یه موقعی با هم دیدارهایی داشتید، یه موقعی واقعا یه رابطه‌ای بوده، یا اگر نبوده فکر میکنه توی دنیای دیگه با هم بودید. میگه توی دنیای دیگه ما با هم بودیم و یا احساسش این هستش.
فکر میکنه خیلی شما رو انگار سالهای ساله که میشناسه، سالیان ساله که میشناسه. و اینکه فکر میکنه که یه موقع ها با خودش نکنه اینجوری که من حس دارم نسبت به اون به من نداره، نکنه که اینجوری که من به اون در موردش فکر میکنم اون در مورد من اونطور فکر نمیکنه، اون حسی که من دارم بهش اون به من نداره. و اینکه آیا اینقدر که من تنهام اونم تنهاست. و در این بین یه موقع هم فکر میکنه که حالا یه قدمی بردارم جلوتر برم، ببینم که چی پیش میاد، هر چی شد. ولی خب در کل فکر میکنه زمانش هم رسیده که بخواد اون قدم رو برداره. و از طرف دیگه احساس میکنه که شما هم نیاز به این رابطه دارید و خودش رو هم محتاج این رابطه میدونه. هرچند که یه موقع‌هایی خودش رو میزنه به اون راه، خیلی سرد به نظر میاد، مثل سنگ به نظر میاد و یه موقع‌ها اون طرف تاریک موضوع رو نگاه میکنه. دقیقا همون موقع، پس زمانی که مثل سنگ و بیروح هست، سرده، شما پیش خودت فکر میکنی چرا اینجوری شده، میگه که طرف مبهم، طرف سیاه قضیه، منفی قضیه رو، اون بعد منفی قضیه رو توی ذهنش داره بهش فکر میکنه. اون موقع هستش که حس و حالش این شکلی هست، خیلی سرد به نظر میاد. ولی خب خودش هم میدونه یک عشقی اینجا وجود داره که اعتراف نشده بهش و اعتراف نکرده. در نهایت به اعتراف کردن به این عشق فکر میکنه. اگر جدایی هم صورت گرفته پیش خودش فکر میکنه چون عشقش رو اونجوری که باید اعتراف نکرده، یا اگر هنوز این رابطه شکل نگرفته به این فکر میکنه که باید این ماسک رو برداره، این حقیقت رو باید بگه که عاشقتم، باید بگه که دوستت دارم. و شما هم همینو میخوای، دقیقا شما هم همینو میخوای، شما هم دنبال همین هستی که اون بیاد و بگه من عاشقتم، من دوستت دارم، این فاصله برداشته شه، این ماسکو برداره، چهره واقعیشو نشون بده و خودش هم راحت میشه. کائنات میگه خودش هم راحت میشه و این عشقی که به وجود اومده، ببینید چهره شما رو اصلا نمیتونه این فرد فراموش کنه، انگار که جادو شده و خودش هم همین حس رو داره. فکر میکنه که واقعا راه فراری نداره، در نهایت باید اون عشقش رو اعتراف کنه، خودش هم میدونه اینو و یک شروع رو با شما داشته باشه. عدالت رو داره نشون میده، یعنی که اصلا میگه که این شروع وقتی که به وجود بیاد تعادل به وجود میاد و درستش این هستش هر چند اگر انرژی هاتون با هم یکم تداخل پیدا کنه، انرژی هاتون با هم اولش کنار نیاد، ولی بعد از اون این ماسکش رو اگه برداره، یعنی که بگه اعتراف کنه عشقش رو، خیلی چیزا درست میشه و خودش داره به این مسائل فکر میکنه، به این مسئله فکر میکنه. خیلی غمگین هستش، احساس میکنه نگفتن این که عاشقت هستم بار سنگینی هستش روی دوشش، همش وسوسه میشه که بیاد و بگه و توی ذهنش فقط شما هستی، انگار که میگه توی یه دایره گیر کرده تا نگه راحت نمیشه و چیزی که داره نشون میده یک چیزهایی رو احساس میکنه نمیدونه در مورد شما، شناخت کامل نداره. یه خورده دلیلش این هست، اونم به خاطر حرفایی که شنیده، یه چیزهایی شنیده یا حالا بهش اشتباه گفتن یا دروغ گفتن یا سوء تفاهماتی بوده یا حالا حقایقی بوده، هرچی که هست روش تأثیر گذاشته. از دلم آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. میخوایم بدونیم نتیجهش چی میشه بالاخره.
آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو شکار کنه. نتیجه چی هست؟ بله. نتیجه چی هستش؟ چه خواهد شد؟ کائنات میپرسه اینجا و خود شما میپرسی و کائنات میخواد ببخشید جواب بده. میگه که ترس هایی داره این فرد که باید به اونها غلبه کنه و باید خیلی دقت کنه، با دقت حرکت کنه، با اون ترس های خودش غلبه کنه و شما رو صاحب بشه، صاحب پولمک. بله، شما رو به دست بیاره. برای اینکه به دست بیاره تلاش میکنه. بنابراین نتیجه چی میشه؟ بالاخره چی میشه؟ میگه که میخواد روی ترس های خودش غلبه کنه، به ترس ها و نگرانی های خودش. چون آدمی هستش که وقتی وارد یه رابطه میشه گیر میکنه تو اون رابطه. ببین پرت شده همه جاش این قلبه، یعنی که گیر میکنه. و ببین خیلی جالب هستش، حالتی هم هستش که انگار هزار تو هست و توش واقعا گیر میکنه. و مسئله که داره میگه میخواد حالا از هوشش استفاده کنه، میخواد تلاشش رو بکنه، نمیخواد بذاره این فرصت رو از دست بده. و اینکه خب درگیر احساسات هستش، درگیر مسائل احساسی هستش، میخواد به دست بیاره و در نهایت به دست آوردن هستش نتیجه انرژی خانی. اینکه چی کار میخواد بکنه، میخواد به دست بیاره شما رو. دوست دارم عزیز دارم چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکرد، لطفاً لایک کن، سابسکرایب کن، چنل خودت حمایت کن. در نور باشی و شب و روز بر شما عزیز دارم به خیر و خوشی. آمین.